ایست قلبی ناگهانی وقتی اتفاق میفته که قلب به طور ناگهانی از تپش میایسته. به این حالت آریتمی یا مشکل الکتریکی قلب میگن. ولی حمله قلبی وقتی رخ میده که جریان خون به قلب مسدود بشه، یعنی یه مشکل گردش خونی. حالا بیایم حمله قلبی رو دقیق تر بررسی کنیم. دقیقاً چه چیزی باعث میشه جریان خون قطع بشه؟ معمولاً یه لخته خون توی یکی از رگ‌های کرونری ایجاد میشه و راه رو میبنده. عوامل اصلی این لخته ها ایناست: تصلب شرايين، تجمع پلاک کلسترول، چربی، کلسیم و مواد دیگه توی دیواره رگ‌ها، سیگار کشیدن، دیابت، چاقی، فشار خون بالا و گاهی هم حمله قلبی به خاطر اسپاسم شریان کرونری اتفاق میفته که بیشتر تو کسایی دیده میشه که از قبل بیماری عروق کرونر داشتن. اگر فکر میکنید خودتون یا یکی دیگه داره سکته قلبی میکنه، فوراً با اورژانس تماس بگیرید. هر ثانیه میتونه مهم باشه.